یکی از شما دوستای عزیزم کامنت گذاشته بود که لطفاً کیک سیب کاراملی برگردون آموزش بدید. گفتم چشم، چرا که نه، بریم با هم درستش کنیم. سلام دوستان عزیزم، حال احوالتون چطوره؟ امیدوارم هر جا که هستید حال دلتون عالی باشه. بریم یک کیک سیب پرطرفدار و خوشگل و خوشمزه رو درست کنیم که به فرم احتیاجی نداره. 3 تا سیب متوسط میخوایم که پوستش رو میگیریم، هستش رو جدا میکنیم و این شکلی ورقه خوردش میکنیم. اگه سیباتون کوچیکه از 4 تا استفاده کنید و اگه سیباتون بزرگه 2 تا هم کافیه. پوست و هسته سیب رو هم دور نریزید چون میتونید باهاش یه سرکه سیب عالی درست کنید. سیبا رو که خورد کردیم، حالا یه قاشق مرباخوری پودر دارچین رو روی سیب‌ها میپاشیم و زیر و روشون میکنیم تا همه سیب‌ها آغشته به دارچین بشن. بعد هم میذاریم کنار دستمون و میریم سراغ آماده کردن مایه کیک. 3 تا تخم مرغ تقریبا درشت داریم که اونها رو توی ظرف میشکنیم. این کیک احتیاجی به جدا کردن زرد و سفیده نداره. خیلی کیک راحت و خوشقلقیه. حالا به تخم مرغا یه لیوان سرخالی شکر و نصف قاشق چایخوری وانیل اضافه میکنیم. حالا با همزن برقی هم میزنیم تا وقتی که تخم مرغامون کرم رنگ و کشدار بشن. این مرحله رو میتونید با همزن دستی هم انجام بدید، اما خب طبیعتاً بیشتر طول میکشه. حتما یادتون باشه که در حین هم زدن تخم مرغ و شکر چند بار مواد رو دورگیری کنید، چون زرده تخم مرغ به دیواره ظرف میچسبه و اگه دورگیری نشه و قاطی تخم مرغ نشه و حجم نگیره، در نهایت کیکتون خوب پف نمیکنه. این نکته خیلی عالیه که میتونید برای همه کیک ها ازش استفاده کنید. اگرم ظرف رو این شکلی کج بگیرید که همه پره های همزن توی مخلوط تخم مرغ و شکر باشه، این مرحله رو سریعتر میتونید انجام بدید. یادتون باشه کانال رو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله رو فعال کنید که ویدیوهای بعدی رو هم از دست ندید. همینطور که میبینید اونقدر روی دورگیری تاکید میکنم چون خیلی مهمه و من توی این مرحله چند بار مواد رو دورگیری کردم. وقتی که تخم مرغ و شکر به این حالت در اومدن و کرم رنگ و کشدار شدن، حالا در حین هم زدن 3/4 لیوان شیر و 1 لیوان سرخالی روغن مایه رو اضافه میکنیم و در حد 5-6 ثانیه فقط که مواد با هم ترکیب بشن هم میزنیم و بعد همزن برقی رو میذاریم کنار، دیگه لازمش نداریم. مواد رو دورگیری میکنیم. حالا میریم سراغ الک کردن مواد خشکمون که شامل آرد و بیکینگ پودر میشه. 3 لیوان آرد داریم که به یک باره به مواد اضافهش میکنیم به همراه 2 قاشق مرباخوری و یا 1 قاشق غذاخوری سرصاف بیکینگ پودر. این دستور همونطور که گفتم خیلی راحت و خوشقلقه و لازم نیست مثل بعضی از دستور کیک ها آرد رو طی 2 تا 3 مرحله اضافه کنید. همه رو یک باره اضافه میکنیم و بعد با همزن دستی شروع به هم زدن میکنیم تا وقتی که مایه کیکمون صاف و یک دست بشه و گلوله از آرد باقی نمونه. توی این مرحله اگه دوست داشتید میتونید یک کوچولو پودر دارچین هم به ترکیبتون اضافه کنید. وقتی هم که مایه کیک یک دست شد، اگه دوست داشتین اینجا میتونید یک کمی کشمش و یا گردوی خرد شده اضافه کنید. حالا مایه کیکمون که به این حالت در اومده و آماده شده رو میذاریم کنار و میریم سراغ تابمون، چون همینطور که گفتیم این کیک توی تابه و روی گاز درست میشه. 4 قاشق غذاخوری شکر داریم که اون رو کف تابه میریزیم و تابه رو تکون میدیم که یه خورده شکر یکسان کف تابمون پخش بشه. حالا شعله گاز رو روشن میکنیم. شعله گازمون باید کم باشه. اجازه میدیم تا تقریبا نصف شکر ذوب بشه. بعد هم میزنیم تا بقیه ذرات شکر هم ذوب بشه. اینجا دقت کنید شکر از سفیدی در اومده اما هنوز ذرات شکر کامل حل نشده. باید این شکلی کاراملمون شفاف بشه. ممکنه در حین هم زدن شکرها به اطراف پخش بشن و به دیواره تابه بچسبن. پس حسابی دیواره تابه رو تمیز کنید که همه ذرات شکر ذوب بشن. حالا اینجا 1 قاشق غذاخوری کره اضافه میکنیم و هم میزنیم تا ترکیبمون یک دست بشه.
اینجا بهتره که شعله گاز رو کم کم کنید که کاراملمون نسوزه. من چون وسط تابم خرابه کارامل ها رو به اطراف پخش میکنم و چون احتمال میدم که ممکنه کیکم به خاطر اون قسمت به تابه بچسبه وسط رو یه تیکه کاغذ روغنی میذارم. حالا توی این مرحله که میخوایم سیب ها رو بچینیم من شعله گاز رو کم میکنم، شعله پخش کن رو میذارم که تو این فاصله که ما سیب ها رو روی کارامل و کف تابه میچینیم شعله پخش کنمون هم گرم بشه. سیب‌ها رو به هر شکلی که دوست دارید کف تابه بچینید و بعد هم مایه کیک رو به طور یکسان روی اون پخش کنید. اگه دوست داشته باشید اینجا میتونید لابلای سیب‌ها کمی کشمش هم بریزید. حالا سطح مایه کیک رو صاف میکنیم و در تابه رو همراه با دم کنی میذاریم و حدود 30 تا 40 دقیقه طول میکشه تا کیکمون بپزه. دقت کنید که شعله گاز کم باشه و حتما از شعله پخش کن استفاده کنید. بعد از 30 دقیقه کیک رو چک میکنیم. میتونید با سیخ چوبی امتحان کنید و یا میتونید این شکلی با انگشتتون کمی کیک رو فشار بدید. اگه مایه کیک به دستتون نچسبید و کیک حالت اسفنجی داشت یعنی کیکمون آماده است. و نتیجه کار میشه این کیک خوشگل خوشمزه که مطمئنم عاشقش میشید. بیایید با هم قرار بذاریم هر زمانی که سیب داشتیم این کیک رو هم درست کنیم و اینجوری اعضای خانواده رو دور هم جمع کنیم. خوشحال میشم که نظرتون رو راجع به این ویدیو بگید و اگه از این ویدیو لذت بردید کانال رو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله رو فعال کنید که ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. امیدوارم که از این آموزش حسابی لذت برده باشید. لحظات خوبی داشته باشید. خدا نگهدار.